پادشاه هم خوب جای می نشسته ها. نگاه ویو از اون ور، ویو از اون ور، ویو از این ور. 3 طرف ویو داشته، ویو ابدی. متری چند؟ داخل این ویدیو میخوام بهتون بگم که قلعه دختر فیروزآباد کجاست و از چه راهی میتونیم به اونجا سفر کنیم. اینجا جاده شیراز عسلویه هست. نرسیده به شهرستان فیروزآباد یک پل هوایی که الان من روش هستم میاد به سمت قلعه دختر و یه مسیر پیاده روی داره که باید به بالای کوه بریم و به قلعه دختر برسیم. در ادامه ویدیو با من همراه باشین تا قلعه رو بهتون نشون بدم. واسه پیاده روی و رسیدن به قلعه دختر آسمون خیلی قشنگی امروز مهمون ماه. قدم زدن تو فصل بهار توی این مسیر مثل قدم زدن توی بهشت میمونه. سر تا سر کوه رو گلای مختلف پوشونده. از یه جای به بعد مسیر پله ها شروع میشن و باید ادامه مسیر رو توی پله ها رفت. به نفس زدن افتادم. سربالاییش تنده، مخصوصا اگه بخواید سریع حرکت کنی واقعا خسته کننده است. از اون پایینه به این بالای رسیدیم فعلا، ولی هنوز کلی پله دیگه در انتظارمونه. امیدوارم ارزششو داشته باشه. سلام سلام. ببین شیرین با مسافرش کجا وایستاده. واقعا صحنه جالبیه. چرا نمیای؟ یه چیز جالب پیدا کردم. اینجا یه کوه رو که نگاه کنید طرح یه صورت نیمرخ رو میبینید. خیلی جالبه. فکر کنم لباشم ژل زده. اینا هم که واسه من وای نستادن، همینجوری دارن میرن بالا. بعد از رد شدن از همه اون پله ها دیگه رسیدیم به نزدیک قلعه. فکر میکنم یه ردیف پله دیگه برم بالا به قلعه میرسم. با نرم افزار ریلایو یه دونه لایو از مسیری که دارم میام ضبط کردم براتون میذارم تا ببینید این مسیر چقدر طولانیه و چه ارتفاعی داره. قلعه ها همیشه نقش دفاعی را در یک منطقه ایفا می‌کردند. قلعه دختر فیروزآباد هم مثل بقیه قلعه ها از این قاعده مستثنا نبود و قصد داشت در دوره خودش یکی از باعظمت‌ترین و بلندقامت‌ترین قلعه های سرزمین آریایی باشد. در دوران ساسانی بر بلندای کوه شمالی فیروزآباد قلعه عظیم‌الجثه توسط اردشیر بابکان در بین سالهای 224 تا 241 میلادی ساخته شد. هدف از ساخت این قلعه را بدون شک می‌دانید. قلعه دختر فیروزآباد برای محافظت از شهر و دفاع در مقابل حمله دشمن یعنی اردوان پنجم آخرین پادشاه اشکانی همچون کوهی استوار در این منطقه بنا گردید. و این قسمت پادشاهی قلعه هست که سقف گنبدی شکل داشته که یه مقداری از سقف تخریب شده و یه کمی هم همراه باشید با هم تا
قلعه دختر رو با تصویر هوایی هم کنار هم دیگه ببینیم.